came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. سلام عرضو اینجاست با یه ادونچر دیگه. 23 جولای با یه گروه 11 نفره داریم حرکت میکنیم بریم توی منطقه چیلیوک به نام ماونت مکدونالد. همه چی هم پک آماده است اینجا. منتظر امیرم که بیاد. همین الان زنگ زد ببینم کجاست. صبح بخیر. تولد مبارک.
سلام، صبح بخیر. چقدر سکوته اینجا. 24 جولای یک شنبه. دیروز که اومدیم بالا اینجا کمپ کردیم، تنتامون رو ستاپ کردیم، رفتیم وب و الان هم تصمیم داریم که بریم ماونت مکدونالد. تا به اینجا که خیلی خوب بوده، بچه‌ها برن آماده میشن، منم تنتامو جمع کردم، همه چی اوکیه.